سلام، امروز می‌خوایم مراحل درست کردن ته‌دیگ برنج رو بگیم و اینکه چجوری درستش کنیم که خطرات سلامتی کمتری داشته باشه. خب همونجور که می‌دونید ته‌دیگ برنج و به خصوص ته‌دیگ برنج آبکش تقریبا میتونیم بگیم مختص آشپزی ایرانیه و بقیه کشورهایی که خب حالا برنج رو درست میکنن معمولا این نوع ته‌دیگ رو ندارن. خب این ته‌دیگ با اینکه خیلی خوشمزه است ولی یه سری مخاطرات سلامتی هم میتونه داشته باشه که حالا مراحل درست کردنش رو یکی یکی با هم پیش میریم و میگیم تو هر مرحله چیکار کنیم که اون خطرات سلامتی برای ما کمتر بشه. خب اول از همه بگیم مشکل ته‌دیگ اصلا کلا چیه؟ ته‌دیگ تقریبا میتونیم بگیم 3 تا مشکل اصلی داره. بحث اولشون بحث سوختگی هست. سوختگی حالا نه ته‌دیگ، کلا هر ماده غذایی وقتی زیاد حرارت می‌بینه و بافتش تغییر می‌کنه، اصطلاحاً دینیچر میشه، خب این دینیچر شدن میتونه باعث یه سری خطرات از جمله خطرهای سرطان دستگاه گوارش رو به همراه داشته باشه. به خاطر همین هیچ وقت ته‌دیگ سوخته نخورید، نه حالا ته‌دیگ سوخته برنج نه ته‌دیگ سوخته هیچ ماده غذایی، چرا که خودش میتونه خیلی پتانسیل خطر داشته باشه. دومین مشکل ته‌دیگ معمولا برمیگرده به میزان اون روغن و حالا کالری که زیادی که داره یا چربی زیادی که داره. یکی اونم حالا یه سری تکنیک‌ها هست که میتونیم بگیم که این میزان رو کمتر کنیم. و سوم بحث آکریلامید هست. در مورد آکریلامید حالا ما یه ویدیو جداگانه احتمالاً بسازیم. فقط در این حد بدونید که آکریلامید یه ماده‌ای هست که در برخی از مواد غذایی ایجاد میشه هنگام برشته شدن و هرچی این درصد برشته شدن بیشتر باشه این میزان آکریلامید بیشتر میشه. آکریلامید هم توی مطالعات مختلف دیدن که میتونه با برخی از سرطان‌ها ارتباط داشته باشه. پس خلاصه بخوام بهتون بگم هرچی ماده غذایی برشته تر میشه میزان آکریلامیدش بیشتر میشه و میزان سرطان‌زاییش هم بیشتر میشه. خب بریم سراغ مراحل پختش. فقط برای ته‌دیگ برنج آبکش نیاز است اول برنج آبکش داشته باشیم که ما یه ویدیو جداگانه درباره نکات پخت برنج آبکش رفتیم که اگه اون ویدیو رو ندیدید لینکش اینجا قرار میدیم، اونو برید ببینید. خب اولین مرحله انتخاب ظرفه. اگه یادتون باشه گفتیم بهترین ظروفی که شما میتونین استفاده کنین برای پخت برنج خب ظروف مثلا استیل ضد زنگ یا چدن هستن، ولی برای ته‌دیگ بهتر از شما از ظروف نچسب استفاده کنین که یه ته‌دیگ حالا خوشگل‌تر داشته باشید. فقط دقت کنین اگه دارین از ظروف تفلون استفاده میکنین یا ظروف گرانیتی نچسب حتما باید اون ظروفمون ظروف سالمی باشن، نه از این ظروفایی که مثلا کفش رفته و دیگه اون تفلونه یا مثلا اون گرانیته وجود نداره. حتما به این نکته دقت کنید. دومین مرحله بحث اضافه کردن روغن هست. خب خیلی این مرحله رو میان میزان زیادی روغن اضافه میکنن که اصلا نیاز نیست. در مورد روغن شما حتما روغن اضافه کنید، چرا که اگه روغن اضافه نکنید میسوزه برنجمون یا حالا اون ته‌دیگمون که گفتیم خوب نیست. ولی میزان روغنی هم که اضافه میکنید در حد فقط یک چرب کردن باشه. شما میتونید مثلا با بروس این کارو انجام بدید یا اسپری این کارو انجام بدید، خیلی میزان کمی واقعا روغن قرار بدید. خب بعد از اینکه روغنمون هم زدیم نوبت این هست که ما حالا اون ماده غذایی که میخوایم به عنوان ته‌دیگ قرار بدیم رو بذاریم. خب انواع مختلفی از بعضیا خود برنج رو استفاده میکنن، بعضیا نون میذارن، بعضیا ته‌دیگ سیب زمینی میذارن، بعضیا میان ته‌دیگ‌های سبزیجات مثل حالا کاهو یا برگ مو اینا میذارن. در مورد اینکه حالا بگیم کدومش بهتره کدومش بدتره، حالا تو چیزایی که ما سرچ کردیم فهمیدیم این که توی انواع ته‌دیگ‌های برنج معمولاً ته‌دیگ‌هایی مثل ته‌دیگ کاهو یا ته‌دیگ مثلا برگ مونا برخلاف تصور میتونن ته‌دیگ‌های بدتری باشن. چرا؟ چون معمولاً اینا خیلی نازک هستن و من تو تمام ویدیوهای آموزشی ته‌دیگ کاهو که دیدم تقریباً همشون میسوزوندن و اون بحث سوخته شدنه واقعا نسبت به چربی اونا خیلی بدتره و ما پیشنهاد می‌کنیم ته‌دیگی که میسوزه رو اصلا استفاده نکنید. بعد از این ته‌دیگ‌های سبزیجات که گفتیم بعدن دومین ته‌دیگی که میتونه بد باشه ته‌دیگ سیب زمینی هست. چرا که ته‌دیگ سیب زمینی علاوه بر این که میزان خودش تخلخلش زیاده و میزان روغن زیادی میگیره و خودش هم یکم کالریش بالاست و میتونه میزان کالری بالایی داشته باشه، کلا تو بحث آکریلامید هم وقتی که برشته میشه نسبت به انواع برنج و نون میتونه آکریلامید بیشتری تولید کنه. میمونه دو تا ته‌دیگ نونی و برنجی که تقریبا مشابه هم هستن، ولی من خودم فکر میکنم ته‌دیگ نونی بهتر باشه. چرا؟ در انتهایی که میخوایم بکشیمش خیلی قالبی تر در میاد نسبت به ته‌دیگ برنجی و نیاز نیست ما با یه کفگیر یا چیز دیگه به جون ته‌دیگ بیفتیم. البته یه سری ته‌دیگ‌های دیگه هم هستن که حالا یکم مجلسی تر هستن و شبیه ترچینن، میان یه مقدار برنج رو با ماست به خصوص ماست چکیده، زعفران و تخم مرغ قاطی میکنن و اونو پخش میکنن کف حالا اون برنجی که میخوام بذارن دم بکشه. این ته‌دیگ هم زیاد خوب نیست. از این نظر حالا درسته خیلی خوشمزه میشه و
بو و عطر خیلی خوب میده. ولی چون ما میزان رطوبتمون رو خیلی زیاد کردیم اون کف برنجمون، نیاز هست که مدت زمان زیادی این برنج روی گاز باشه که به اون بافت مناسب تعدیگی برسه. به خاطر همین اگه اغلب دیده باشید این تعدیگ‌ها یه سری تعدیگ‌هایی هستن که رنگ‌های تیره دارن. مثلا جدا از بحث زعفرونش کلا رنگش به سمت تیرگی میره و میزان آکریلامیدمون زیاد میشه. به خاطر همین این تعدیگ‌ها رو سعی کنین تفننی با همون تهچین، حالا ماهی یه بار اینا بخورین و زیاد تو برنامه غذایتون قرار ندید. ممنون میشم اگه تا اینجا ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین و نظرتون در رابطه با تعدیگ رو توی کامنت‌ها برامون بنویسید. خب بعد از اینکه نوع تعدیگمون رو انتخاب کردیم و روی روغنمون قرار دادیم، خب حالا برنجمون اضافه می‌کنیم و دمکش و اینا می‌ذاریم. فقط حواسمون باشه زیر شعله رو باید خیلی کم کنیم و حتما از شعله پخش کن استفاده کنیم، چرا که باعث میشه یک حرارت تقریبا ملایم کم و یکسان به کل برنج بخوره که این خودش باعث میشه ما سوختگی نداشته باشیم. چه زمانی تعدیگ رو برداریم؟ بهترین زمان میتونیم بگیم زمانی است که تعدیگمون طلایی بشه. البته بین قابلمه‌های مختلف و میزان حرارت‌های مختلف فرق میکنه، به خاطر نمیتونیم زمان دقیق بدیم، بیشتر برمیگرده به خودتون و اون تجربه‌تون. سعی کنین همون که تعدیگ طلایی شد کافیه، دیگه واقعا بیشتر از اون حرارت ندیم و سعی کنیم به سمت میزان بیشتر نریم. نکات آخرم برمیگرده هنگام سرو تعدیگ که خب حالا اگه از ظروف نچسب استفاده کرده باشین احتمالاً اون تعدیگ قالبی در میاد، ولی اگه از ظروفی بود که تهدیگ چسبیده بود ترجیحاً از کفکی یا ظروف دیگه برای کندن تهدیگ استفاده نکنید، چرا که خودش هم بافت ظرفتون رو خراب میکنه که باعث میشه در آشپزی بعدیتون شما بیشتر آسیب ببینید، هم که شما در یه سری مواد ناخوشایند وارد غذاتون میکنید. اگه عجله ندارید خود ظرف رو ول کنید، این تعدیگ قالبی جدا میشه، ولی اگه خیلی هم عجله دارید میتونید از قبل یه تشت آبی آماده کنید و اون ظرفتون رو بذارید داخل آب، خود تعدیگ خیلی درسته در میاد. و موقع میل کردن تعدیگ هم دقت کنید که با اینکه تعدیگ خیلی خوشمزه است ولی بهتر از شما تکه‌های کوچیک‌تری رو انتخاب کنید و جهت تفنن بیشتر استفاده کنید. مرسی که این ویدیو رو تا اینجا دیدید.